به نام خدا. سلام عرض میکنم خدمت شما دوستان و همراهان عزیز سایت تاپلرن. امیدوارم که حالتون خوب باشه. با بخش بعدی آموزش زبان پایتون خدمت شما عزیزان هستم. بسیار خوب دوستان، جلسه قبل با هم دیگه در مورد فانکشن های فیلتر، آل و انی صحبت کردیم و اونا رو با هم دیگه بررسی کردیم. این جلسه میخوایم بپردازیم به چند تا فانکشن بیلتین. حالا منظور از بیلتین یعنی فانکشن های درونی، فانکشن هایی که از قبل برای زبان پایتون ایجاد شدن. بریم سراغ نرم افزار ویژوال استودیو کد. یه فایل جدید درست میکنم. اولین فانکشنی که میخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم فانکشن sorted هستش دوستان. sorted.py. در مورد فانکشن sort توی لیست ها صحبت کردیم. مثلا فرض کنیم من یه دونه لیست دارم تحت عنوان numbers مساوی هستش با مثلا میگیم 1 5 8 4 6 و مثلا 2. میبینی یه لیستی از اعداد نامرتب رو اینجا من دارم. درسته؟ حالا اینجا رو ببین، میگم numbers.sort. در مورد این موضوع صحبت کردیم دوستان. حالا اگر بیام اینجا numbers رو پرینت بکنم، بگم که numbers رو برای من پرینت کن، ببین چه اتفاقی میفته. یه اجرا ازش میگیرم، میبینی مرتب شده برای من برمیگردونه. اما یه مسئله دقت کن، این فانکشن sort که روی لیست اعمال میشه خود اون لیست رو تغییر میده. درسته؟ من اینجا نیومدم numbers.sort رو بریزم داخل یه متغیر، خود numbers رو چاپ کردم. اینجا رو ببین، خود numbers به صورت پیش‌فرض به این صورت هستش، مرتب نشده. اینجا رو نگاه کن، خودش نامرتبه، بعدش اینجا مرتب میشه. حالا ما یه فانکشنی داریم که ایتربل های مختلف رو دریافت میکنه که یکی از اونها لیست هستش تحت عنوان sorted. خب اینجا نگاه کنید، مثلا من یه دونه متغیر در نظر میگیرم تحت عنوان result. این result من مساوی هستش با sort شده numbers. خب حالا اینجا نگاه کن، میگیم print کن برای من result رو. یه اجرا ازش بگیریم، اینو نگاش کن، اینا 6، این دو تا با هم دیگه نتیجهشون یکیه. منتها این فانکشن result این فانکشن sorted هیچ گونه تأثیری روی اون ایتربل یا همون نامبرز من نداره. میگید نه، اینجا نگاه کن، اینا رو کامنت میکنم، میام اینجا هم result رو پرینت میکنم و هم میگم اینجا نامبرز رو برای من پرینت کن. یه CLS اینجا میزنم. دوستان این نکته، اگر بخواین حالا خروجی رو سریعتر برای خودتون نمایش بدید، میتونین از اکستنشن مربوط به کد رانر استفاده بکنید. خب کد رانر اینجا رو ببینید، اینا هاشش ران سی جاوا پایتون هم ران میکنه واسهتون. یه کلید میانبر داره، کلید میانبرش کنترل آلت ان هستش، اما من خودم ترجیح میدم که از دستورات ویژوال استودیو کد استفاده بکنم. اینجا رو نگاه کنید، حالا این اکستنشن یه مقدار سنگینه، ترجیح میدم که از این قضیه استفاده بکنم. چرا؟ دلیل دارم. اینجا رو ببینین، مثلا من الان نصبش کردم، آلت کنترل ان رو بزنم، توی خروجی برای من نمایش میده، جفتشون رو میاره واسه من. اینجا من دارم پرینت میکنم، اما اگر شما اینپوت داشته باشی، حالا یه باگ هستش، من هنوز نمیدونم چجوری برطرفش میکنن، حالا میشه گفت تحقیقی هم در این باره نکردم، اما اگر اینپوت بذارید شما باید منتظر باشین که کاربر بتونه دیتایی رو وارد بکنه. درسته؟ اما اینجا شما نمیتونید چیزی وارد بکنید، نمیشه cannot edit in read only editor. خب اینجا نمیتونید چیزی رو وارد بکنید. حالا سلیقه‌ایه، من خودم ترجیح میدم که کلیک راست بزنم و اینجا ران بکنم. میتونید برین توی قسمت اینجا توی preferences و keyboard shortcuts. خب برای اون دستور، برای دستور ران پایتون فایل این ترمینال یه دونه کلید میانبر بذارید. حالا خودم برای جلسه بعد این کار رو انجام میدم، از قسمت بعدی دیگه با کلید میانبر پیش میریم. حالا فعلا با این کار نداریم، یه اجرا ازش بگیریم. اینجا نگاه کن، میبینی این خط اول ریزالت رو داره نمایش میده که سورت شده، قشنگ مرتب شده، 1 2 4 5 6 8، اما خود نامبرز هیچ گونه تغییری توش ایجاد نشده. نکته بعدی که وجود داره، بذارید من برگردم اینجا. نکته بعدی که وجود داره اینه که شما میتونید توی sorted جهت سورت شدن رو ست بکنی. اینجا رو ببین، مثلا میگیم ریورس رو بذار روی true. اگر اینو براش ارسال بکنم، قشنگ خروجی رو نگاه کن، از آخر به اول برای ما سورت میکنه. اما یه مسئله‌ای، ببینید دوستان، سورت کردن اعداد خب کار خاصی نداره، خیلی ساده است. فانکشن سورتد رو میذاری واسه سورت میکنه. اما فرض کن لیستی که من دارم مثلا لیست اعضای یک سایت هستش. خب به عنوان مثال، مثلا میگم users مساوی هستش با یه دونه لیست. داخل این لیست من یه دونه دیکشنری دارم، مثلا میگیم نیمش باشه
مثلا محمد، اینجا مثلا بگیم فامیلیش هم باشه، مثلا اردوخانی. خب یه کپی ازش بگیریم، یه ایج هم بذاریم، بد نیستش، ایج 2.23. خب اینو ازش یه کپی بگیرم، مثلا فرض کنید دیتای من به این صورت هستش. خب و میخوام بر اساس نیمشون اینها رو بیام مثلا سورت بکنم. این علی، اینم مثلا باشه سارا. میبینی کاملا به هم ریخته هستن. مثلا اینو بذارمش، حالا میلاد نباشه، این باشه تاها به عنوان مثال. خب حالا فامیلیشون خیلی مهم نیستش، من میخوام بر اساس نیمشون اونها رو سورت بکنم. اگر بیام از سورتد استفاده کنم دچار مشکل میشم. بذاریم من اینو کامنتش بکنم، بیام اینجا مثلا میگیم پرینت کن سورتد مربوط به چی؟ یوزرز رو. بریم با هم دیگه ببینیمش ریزالتش رو و اجرا. به هم ارور میده. برای برطرف کردن این ارور من باید بهش یه دونه کلید اصلی بدم. میگیم آقا اون کلید اصلی که شما باید در نظر بگیرید چیه؟ اینجا پای لامدا میاد وسط. خب بر اساس کدوم کلید اصلی؟ میگیم یوزر رو دریافت کن. خب از اون یوزر کلید اصلی نیمش رو برای من سورت کن. خب CLS. حالا اینجا قشنگ نگاش کن، میگیم اجرا. میبینی یه دونه لیست بر من برمیگردونه. اولی علیه، میبینی اولی علیه. علی چندم بود اینجا سوم بود، الان شده اول. بعدی چیه؟ محمد، اینها 6. بعدی محمد، بعدی میشه سارا، بعد میشه تاها. بذارین یه ذره کدا رو مرتب تر بکنم، دوباره در موردش توضیح بدم. اینجا ببینین دوستان، گفتیم که اگر شما مستقیما بگی فقط یوزرز رو برای من سورت بکن، این کارو نمیتونه انجام بده، چون متوجه نمیشه که اصلا چه جوری باید این کارو انجام بده. باید بگی بر اساس کدوم کلید اصلی میخوای سورت بکنی. خب مثلا من اینجا میخوام کلید اصلی نیم رو بهش بدم. برای که بتونم این کارو بکنم باید از لامدا استفاده بکنم. این لامدا میاد چیکار میکنه؟ این یوزرها رو برای من برمیگردونه نیمشون رو و یوزرهای من بر اساس نیمشون سورت میشن. حالا فرض کنیم میخوام بر اساس سنشون مثلا اینا رو سورت بکنم. اینو مثلا بکنیمش 40، این باشه 30، این باشه مثلا 80، مثلا 98 زیاد 80. به عنوان مثال میخوام بر اساس سنشون سورت بکنم. این میشه کلید اصلی ایجش. خب یه اجرا ازش میگیرم، نگاه کن. اولیه میشه چی؟ محمد. چرا؟ کمترینشون 23 هستش. بعدی میشه علی، اینا 6. بعدی 30 هستش. بعدی باید بشه تاها، اینا 6. و در نهایت هم میشه سارا. حتی اینجا میتونی اون ریورس رو هم بذاری. اینجا مثلا میگم ریورس مساویه با true CLS. اگر اجرا ازش بگیرم، البته بیرونش گذاشتم، این باید اون داخل باشه. برش داریم، این باید بیاد این داخل. خب حالا اینجا CLS یه اجرا ازش بگیرم، ببین اول سارا رو میاره، از بزرگ به کوچیک داره برمیگردونه. بسیار خب، این از این موضوع. بریم سراغ فانکشن بعدی. فانکشن بعدی که می‌خوایم در موردش صحبت بکنیم فانکشن مکس هستش دوستان. خب اسمش مشخصه، چیکار میکنه؟ ماکسیموم یک آیتم رو از درون یک ایتربل برای من برمیگردونه. خب مثلا فرض کنیم من همون نامبرز رو اینجا هم دارم. نامبرز مساوی هستش با مثلا 3 6 8 13، مثلا باز دوباره حالا 8 که نه، مثلا میگیم 4 90 به عنوان مثال. خب میخوام ماکسیمومی که درون این نامبرز هستش رو دریافت بکنم. میگم پرینت کن ماکسیموم موجود درون نامبرز رو. خب حالا اینجا نگاه کن قشنگ، اگر اجرا بگیرم ازش 90 برای من برمیگرده. البته کار کرده این فانکشن مکس به اعداد ختم نمیشه، یعنی شما حروف رو هم میتونید بذارید. خب مثلا اینجا میگم کاراکترها، مثلا میگیم A، مثلا T، مثلا Z. خب اینجا اگر بگیم مثلا کاراکترها رو برای من بیاره CLS و اجرا ازش بگیریم، Z رو برای من برمیگردونه. میگه آقا اینجا Z از همشون بزرگتر هستش. یا فرض کنید یه رشته دارم، به عنوان مثال مثلا میگیم my name مساوی هستش با مثلا مصطفی. خب اگر اینجا بگم ماکسیموم my name رو هم برگردون، ببین چی کار میکنه. اجرا T رو برای من برمیگردونه. گفتیم که رشته ها میشه گفت ایتربل یا یک لیستی از کاراکترها هستن.
مورد بعدی تابع مین هستش دوستان. بذاریم من این رو برعکس بکنم، یعنی اسمش رو درست بکنم، مین مکس مین، یه همچین چیزی باشه، این بهتر هستش. CLS. خب اینجا میگم پرینت کن مینیموم مثلا my name رو. خب اینجا نگاه کن، اگر اجرا بگیرم T میشه بزرگترین، A میشه کوچکترین. اگر numbers رو بذارم، این numbers، اینم numbers، اگر اجرا بگیرم بزرگترین 90، کوچکترین میشه 3. اما یه مسئله، فرض کنید لیستی که من دارم مثلا یه چند تا اسم داخلش باشه، مثلا بگیم محمد، میلاد، مثلا بگیم اکبر، سارا و دونم مثلا بذاریم ایمان. خب حالا اینجا نگاه کن، حالا با اینا کاری ندارم، میخوام ماکسیموم نیمز رو دریافت بکنم. ببین میگیم پرینت کن ماکسیموم نیمز رو. چه توقعی داریم؟ اجرا بگیر ازش، سارا رو من برمیگرده سراغ این اسم ها، اونی که کاراکتر اولش بزرگترین هستش اونو برای من برمیگردونه. اما من قصدم این نیست، میخوام اونی که تعداد کاراکترهای بیشتری داره رو برای من برگردونه، که اینجا مسلماً محمد هستش بین این اسمایی که اینجا گذاشتم. بذارید من اینجا لنس همشون رو براتون نشون بدم. مثلا میگم ریزالت مساوی هستش با به ازای هر لنی که لن نیم به ازای هر نیمی که درون نیمز هستش. خب اینجا بذاریم پرینتش بکنم، رس رو بریم با هم دیگه دونه دونه ببینیم که هر کدوم چه مقداری رو دارن. خب بذارین اینجا یه اجرا ازش بگیرم، CLS و اجرا. میبینی اولیه 8 تاست، بعدی 5 تا، بعدی هم 5 تا و دو تا آخرم 4 تا هستن. تعداد کاراکترها منظورم هستش. نگاه کن 2 4 5 تا، 2 4 6 8 تا. خب اینجا مد نظر من محمد هستش، ماکسیموم رو میخوام، اما برداشته برای من چی آورده؟ سارا رو آورده. خب ماکسیموم نیمز برداشته اون اس آورده، اون اسمی که با بزرگترین حروف، بزرگترین حرف شروع شده. برای این کار کافیه که من از لامدا استفاده بکنم. خیلی ساده. اینجا نگاه کن، این مکس رو میبینی. خب بعد از نیمز شما میتونی باز دوباره یه دونه کلید اصلی ارسال بکنی. کلید اصلی مساوی هستش با یه دونه لامدا. خب اینجا یه دونه نیم رو دریافت میکنه، من بر اساس لن اون نیمه میخوام این رو فیلتر بکنم. خب CLS و میگم اجرا. حالا محمد رو برام میاره. چرا؟ چون گفتم اون کلید اصلی شما بر اساس تعداد کاراکترها داره ست میشه، یعنی اول میاد بر اساس تعداد کاراکترها اونا رو مرتب میکنه، بعد بزرگترین رو برای من برمیگردونه. حالا اگر مینیممش رو بخوایم چی، دقیقاً مثل همین مکس هستش. مثلا من اینجا یه دونه علی هم اضافه میکنم، باید علی رو بر من برگردونه توی مین. خب یا بذارین همین مکس بمونه، اینجا یه کپی پیست و این باشه مین، ذخیره، اجرا. محمد بزرگترین و علی میشه کوچکترین. بسیار خب، اینم از بحث ماکس و مین. حالا بعداً در موردشون باز دوباره صحبت خواهیم کرد. بریم سراغ فانکشن بعدی. میخوایم در مورد reversed صحبت بکنیم. reversed dot py. همون لیست نامبرز رو در نظر بگیرید. مثلا 1 2، حالا میخوام برعکسش بکنم، 1 2 3 بهتره، 2 3 4 5 6 مثلا. خب بازم شد 12، ایراد نداره، اینو درستش بکنیم. خیلی خب، همین لیست رو در نظر بگیرید. ببینید مثلا میگم numbers dot reverse رو فراخوانی میکنم و میگم پرینتش کن چیو؟ numbers رو. درسته؟ حالا اگر ازش اجرا بگیرم به صورت وارونه برای من نمایشش میده. در از خود نامبرز وارونه شده. خب خودش وارونه شده، یعنی هر جا بخوام ازش استفاده بکنم دیگه ایندکس صفر من میشه چی؟ میشه عدد 6. خب یه فانکشن دیگه داریم تحت عنوان ریورسد. خب اینجا نگاه کن، یه سری آرگومنت ها میگیره. اینجا من نامبرز رو براش ارسال میکنم و میگم مستقیم همین رو برای من پرینتش کن. یه اجرا ازش بگیریم، خروجی نگاه کن، برای من یه دونه لیست ریورس ایتریتور برمیگردونه، آبجکتش رو برای من برمیگردونه. حالا بعداً در موردش صحبت خواهم کرد که چی هستش.
اما اینو بدونید دقیقاً مثل همون مپ آبجکت شما میتونید رو به لیست تبدیلش بکنید. اینجا رو نگاه کن، برمیدارم و میگم که به لیست تبدیل کن ریورست شده چیو؟ نامبرز رو. حالا من این دوتا رو در اصل بذارین این رو کامنت بکنم که ریورس نکنه. اول خود نامبرزه، بعد خودش رو چاپ میکنیم. حالا میگم ریورس شدهش رو برای من چاپ کن CLS و میگیم اجرا این اصلی است، اینم ریورس شده هستش. البته اینجا میتونی چیکار بکنی؟ بذاری من اینو یه کپی ازش بگیرم. میتونی خیلی ساده به جای اینکه یه لیست براش بفرستی، یه رشته هم بفرستی، مثلا هلو. خب هلو رو قرار میدم، یه اجرا، میبینی این برعکس میشه کامل. البته اینجا یه دونه لیست برمیگردونه. اگر بخوایم مثلا این به صورت یه رشته برگرده، میتونی چیکار بکنی؟ مثلا میگم پرینت کن هلو رو. خب اینجا میگیم 2 نقطه -1. خب اینجا رو ببین قشنگ، اگر اجرا بگیرم ازش میبینی برعکس شد. این بحث اسلایسینگ بود که قبلا در موردش مفصل صحبت کردم. اگه نخوایم از این روش استفاده بکنیم چی؟ میخوام از همین ریورس استفاده بکنم. خیلی ساده، اینو برمی‌داریم، میگیم که من یه دونه رشته دارم، مثلا میگیم name result مساوی هستش با یه دونه رشته خالی کاراکتر خالی. خب اینجا میگیم name rest dot join کن چیو؟ لیست مربوط به ریورس شده، مثلا حالا دیگه همین هلو رو میخواستم نمایش بدم. خب اینجا نگاه کن، میام اینجا میگم پرینت کن برای من name res رو. خب با هم دیگه خروجی رو ببینیم. run. البته بذارین اینو یه راست همینجا بذارمش، این بیاد اینجا، الان ازش اجرا بگیرم، اینو برای من برمیگردونه. بسیار خب، اینم از بحث فانکشن ریورست. البته استفاده دیگه هم داره. مثلا شما میتونید اینجا چیکار بکنید؟ مثلا میگیم for به ازای هر عددی که مثلا میگیم درون ریورس شده رنج، مثلا 0 تا 10 هستش، 0 تا 10 هستش، چیکار کن؟ پرینت کن نال رو، نه نام رو. خب این رو هم میتونیم با هم دیگه ببینیمش، از آخر به اول سورتش میکنه. اینجا میتونید چیکار بکنید؟ مثلا شما -1 بذارین دیگه. خب گفتیم این میشه استپش -1، ولی اون موقع باید از 10 و 0 یعنی جابجا بذارین. این کار خودش میاد چیکار میکنه؟ عملیات ریورس رو انجام میده. حالا جلوتر باز دوباره در مورد این موضوع صحبت خواهیم کرد. بسیار خب، ممنونم که این بخش رو با من همراه بودین و وقت ارزشمندتون رو در اختیار من گذاشتین. فقط دوستان یه نکته رو من باید اول مطرح بکنم. برای اینکه ما بتونیم یه پروژه عملی رو خوب رو پیاده سازی بکنیم، باید اول ابتدا ابزارمون رو خوب بشناسیم. خود من سعی میکنم که هر از چندگاهی یه سری پروژه های کوچیک رو ایجاد بکنیم، اجرا بکنیم، با هم دیگه پیاده سازیش رو انجام میدیم تا دستوراتی که تا اینجای کار یاد گرفتیم رو توی یک مثال واقعی ببینیمش. اما خیلی دست و بال ما باز نیستش. پروژه عملی اصلی ما در پایان دوره استارت میخوره. وقتی که همه ابزارها رو به صورت کامل شناختیم، تازه میریم سراغ پروژه عملی اصلیمون. اگر بخوام برای هر مطلبی پروژه عملی خیلی سنگینی رو پیاده سازی بکنم، زمان دوره اونقدر زیاد میشه که میشه گفت یه جوری خسته کننده میشه و امیدوارم که دوستان این مسئله رو درک بکنن. بسیار خب، ممنونم که این بخش رو با من همراه بودین. اگر که پیشنهادی، انتقادی، نظری، هر چیزی نسبت به دوره داشتین، خوشحال میشم که با من در میون بذارید. تا جلسه آینده همه شما دوستان عزیز رو به خدای بزرگ میسپارم. موفق و مایه و شاد باشید و فعلا خدا نگهدارتون.